سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم هر جای این جهان پهناور که هستید دلتون از غصه دنیا خالی باشه و در آرامش باشید. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که دارید، نیت کاری، تحصیلی، احساسی، تغییر شغل و مکان، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیتاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما راهنمایی میکنه. سحرم دولت بیدار به بالین آمد، گفت برخیست که آن خسرو شیرین آمد. قدحی درکش و سرخوش به تماشا بخورام، تا ببینی که نگارت به چه آیین آمد. مژدگانی بده ای خلوتی نافه گشای، که ز صحرای ختن آهوی مشکین آمد. گریه آبی به رخ سوختگان باز آورد، ناله فریاد رس عاشق مسکین آمد. مرغ دل باز هوادار کمان ابرویی است، ای کبوتر نگران باش که شاهین آمد. ساقیا می بده و غم مخور از دشمن و دوست، که به کام دل ما آن بشد و این آمد. رسم بد عهدی ایام چو دید ابر بهار، گریه اش بر سمن و سنبل و نسرین آمد. چون صبا گفته حافظ بشنید از بلبل، عنبرافشان به تماشای ریاحین آمد. خب دوستان، باید بگم این غزل رو حافظ در روزهای اول ورود دوباره شاه شجاع به شیراز بعد از فراری شدن شاه محمود سروده. این غزل با یک شیوایی و زیبایی وصال بعد از دوری رو به تصویر میکشه. در وقت سحر که از بهترین اوقات روز هست، بخت و اقبال به سراغ حافظ اومده و بهش مژده میده که خسرو شیرین و نگار اون به دیدنش اومده. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه که دوران سختی و غم و غصه برای شما به زودی پایان پیدا میکنه. اون چیزی رو که در پس اون بودید، در فکر اون بودید و برای به دست آوردنش تلاش میکردید، به امید خدا به دست میارید. اما شرط رسیدن به این هدف هم خیلی راحت نیست. شما باید مشکلات زیادی رو تحمل کنید. با صبر و تلاشتون میتونید به موفقیت برسید و فراموش نکنید که اون چیزی که پیش میاد نتیجه تلاش شما هست. پس در این راه برای به دست آوردن اهدافتون باید تلاش هم داشته باشید. صبر و تحمل شما در برابر شکست‌ها، سختی‌ها و ناکامی‌های گذشته قابل ستایشه و همونطور که عاشقان سیاهی شب رو به امید روشنایی صبح تحمل می‌کنن، شما هم به روشنی می‌رسید. باید صبور باشید، مطمئن باشید که رقباتون شکست رو قبول میکنن و همونطور که در ابتدای غزل حافظ بهتون نوید داد، غم به پایان میرسه و شادی ها از راه میرسن. دوستان، حافظ میگه کسی، کاری یا موقعیتی رو که مدتها در انتظارش بودید به شما رو میاره. با اومدن این شخص، این موقعیت و این کار، زندگی شما یک شکل تازه‌ای به خودش میگیره و در واقع شادی در خونه شما رو میزنه. پس غم و غصه رو از خودتون دور بکنید. ترس و هراس نداشته باشید که خدا با شماست و کارهاتون سر و سامون میگیره. در بیت 6 که حافظ گفته ساقیا می بده و غم مخور از دشمن و دوست، که به کام دل ما آن بشد و این آمد. ای ساقی باده بده و برای دوست و دشمن غم و غصه نخور، چون رفتن دشمن و اومدن دوست بر وفق مراد ماست. و اینجا داره به وضوح میگه که شما به دشمنانتون غلبه میکنید و کارهاتون سر و سامون میگیره.
نیتی که دارید، هدفتون، چیزی که در ذهنتون هست، نیت خوب و مبارکی برای شما هست، با توکل به خدا و صبر و شکیبایی و دقتی که دارید میتونید این نیت رو عملی بکنید. و حافظ بهتون توصیه میکنه که بهتر از دخالت دیگران در زندگیتون جلوگیری بکنید و زندگی راحتتون رو دچار تزلزل، دچار سستی نکنید. اجازه ندید دیگران با اظهار نظرهای بیهوده، با دخالتهای بیجا باعث بشن که زندگی خانوادگیتون، تصمیماتتون دچار اختلال بشه، دچار سستی بشه، دچار دوگانگی بشه و این شما هستید که باید جلوی این موارد رو بگیرید. دوستان، اگر نیت فرزند داشتید باید بگم 3 فرزند در طالع شما دیده میشه و دوستانی که نیت خرید و فروش داشتن باید بگم خرید و فروش در حال حاضر تفاوت چندانی نداره و اگر نیت سفر داشتید باید بگم سفر هم براتون توصیه میشه. دوستان، حافظ میگه در مقابل خوبی ها و کارهای خوبی که برای دیگران انجام میدید توقع پاداش مادی نداشته باشید و بدونید که خوب بودن یک هنره که هر کسی این هنر رو نداره و در واقع خوب بودن در خودش اسرار زیادی رو نهفته داره که برای هر کسی قابل فهم نیست. این یک هنر سخت هست که هر کسی واقعا توانایی انجامش رو نداره و شما با خوبی کردن، با مهربونیتون میتونید در قلب انسانها نفوذ بکنید و این خوب بودنه، این مهربون بودنه از ذات انسانها سرچشمه میگیره و یک خصلت خدادادی هست، اکتسابی نیست. یعنی شما نمیتونید به مرور اون خوب بودن و اون مهربون بودن رو به دست بیارید. مثل دانش نیست که برید دنبالش و یاد بگیرید. این باید در وجود شما باشه و خوب بودن و مهربون بودنتون رو دست کم نگیرید. سعی کنید بین دوست و دشمنتون تفاوت قائل بشید. شاید دوستان زیادی دور و بر شما نباشه، اما قدر دوستان واقعیتون رو بدونید. اگر کاری از دستتون برمیاد دریغ نکنید و در کارهایی که انجام میدید بهتر دوراندیشی هم داشته باشید. به زودی اوضاع مالیتون بهبود پیدا میکنه و یک سری از مسائل مالیتون حل میشه، مشکلات مالیتون حل میشه. به امید خدا نور امید به وجودتون تابیده میشه و روزهای خوب همراه با موفقیت به شما رو میاره. موفقیت کامل و پیروزی نهایی به تلاش خودتون بستگی داره. الان که یک مقداری اوضاع شما مساعدتر هست، بهتر تلاشتون رو بیشتر بکنید تا زودتر به هدفتون برسید. ناامیدی، تنبلی، سستی و ترس رو کنار بذارید. فقط و فقط به هدفتون فکر بکنید، به روزی که موفقیت براتون حاصل شده و اشک شوق در چشمانتون حلقه زده فکر بکنید. اون روز رو در نظر بگیرید که انگیزه شما برای پیشرفتتون باشه. به خدا توکل کنید و اقدام کنید. هیچ چیز دور نیست. از صمیم قلب سپاسگزارم که تا پایان این ویدیو با من همراه بودید. بودن شما، خوندن پیام هاتون و حضورتون در این مسیر برای من نه تنها دلگرم کننده است، بلکه یادآور اینه که هنوز هم میشه با واژه ها، با تأمل و با گفتگو نوری انداخت بر تاریکی های ذهن و دل. یادتون باشه هر بار که برای یادگیری، آرامش یا حتی یک لحظه مکث در میان روزمرگی هاتون وقت میذارید، در واقع دارید به خودتون احترام میذارید. این یعنی شما در مسیر رشد هستید و این بسیار ارزشمنده. اگر این ویدیو براتون مفید یا الهام بخش بود، حتما به ویدیوهای دیگه کانال هم یه نگاهی بندازید. شاید پاسخ سوالی که مدت‌ها در دلتون دارید در یکی از این ویدیوها پنهون شده باشه. با من همراه بمونید، چون این مسیر آگاهی و آرامشه و قرار هر بار عمیق‌تر این راه رو طی کنیم. تا دیدار بعدی، برکت،
آگاهی و آرامش در وجودتون جاری باد.